أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت امیرالمومنین خلیفه پنجم مسیح ایده الله تعالی به نصر العزیز پس از تلاوت تشهد تعوذ و سوره فاتحه فرمودند: قبلا داستانها در مورد وقایعی که پس از نبرد بدر اتفاق افتادند مطرح می شدند. با آگاهی از این وقایع ما با سیره و شخصیت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آشنا می شویم و در عین حال به حقایق تاریخی نیز می پردازیم و اگر کسی تاریخ را به تفصیل مطالعه کند روایات نادرستی را که تصویر نادرستی از اسلام برای دیگران ترسیم می کنند خودش تشخیص می دهد که مخالفان اسلام از این حوادث سوء استفاده می کنند تا اسلام را بد جلوه دهند. از سوی دیگر مسلمانان افراطی از این امر برای تحقق اهداف خود استفاده می کنند. به هر حال از حوادثی که امروز آرای خواهم کرد، ابتدا موضوعی مربوط به عمیر بن وهب است که در پی نبرد بدر از مکه به مدینه سفر کرد تا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را بکشد و انتقام شکست مشرکان را بگیرد. اما تقدیر الهی مسیر دیگری را برای او تعیین کرده بود و توفیق پذیرفتن اسلام به او داده شد. در تفصیل این اتفاق آمده است که وهب نمیر از جمله اسیران بدر بود که بعداً اسلام را پذیرفت. رفاع بن رافع او را زندانی کرده بود. پدرش عمیر بن وهب از سران قریش بود که در مکه بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و یارانش اذیت‌های بزرگی کرده بود، اما در پی نبرد بدر مسلمان شد. جزئیات به شرح زیر است. عمیر و صفوان بن امیه قبل از مسلمان شدن روزی در مکه در کنار حتیم نشسته بودند. صفوان هنوز اسلام را نپذیرفته بود. هر دو در مورد شکست نبرد صحبت می کردند و از سران برجسته خود که در جریان نبرد کشته شده بودند صحبت می کردند. صفوان گفت: به خدا قسم پس از قتل این سران زندگی هیچ لذتی ندارد. عمیر پاسخ داد: به خدا قسم حق با شماست. و افزود: اگر به کسی بدهکار نبودم که فعلا توان پرداخت آن را ندارم و نگران همسر و فرزندانم نبودم که پس از مرگم و فقر مواجه می شوند، نزد محمد صلی الله علیه و آله و سلم می رفتم و او را می کشتم. من حتی دلیلی برای مقابله با او دارم، زیرا پسرم توسط او زندانی شده است. صفوان با شنیدن این سخن قول داد که بدیهی عمر رسیدگی می کند و گفت: بدیهی خود را به من بسپار، من آن را پرداخت خواهم کرد و همسر و فرزندانت نزد همسر و فرزندان من خواهند ماند. از زمانی که آنها در زنده هستند مسئولیت
نگهداری و تربیت آنها را بر عهده میگیرم. برو محمد را بکش. عمیر با شنیدن این سخن راضی به رفتن شد و به صفوان گفت گفتگوی ما را محرمانه نگه دار. صفوان قول داد که چنین می کند. پس از آن عمیر به خانه رفت و شمشیر خود را بیرون آورد و تیز کرد و در زهر فرو برد و از مکه حرکت کرد و به مدینه رسید. هنگامی که عمیر به مسجد نبوی رسید، حضرت عمر با جمعی دیگر از مسلمانان در مجلسی نشسته بودند و درباره نبرد بدر صحبت می کردند. همین که عمیر شتر خود را بر در مسجد نبوی فرود آورد، حضرت عمر او را دیدند که شمشیری در دست دارد و از شتر دارد پیاده می شود. حضرت عمر به محض این که او را دیدند گفتند دشمن خدا عمیر بن وهب به یقین با نیت بد به اینجا آمده است. پس از آن حضرت عمر بلا فاصله از آنجا برخاستند و به حجره مبارک پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رفتند و گفتند ای رسول خدا، این دشمن خدا عمیر بن وهب با شمشیر کشیده به اینجا آمده است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند او را نزد من بیار، نگران نباش، او را پیش من بیار. حضرت عمر مستقیما نزد عمیر رفتند و با بند شمشیر محکم با گردن عمیر گرفتند و با او به راه افتادند. حضرت عمر رضی الله عنه به مسلمانان انصاری که در آنجا بودند فرمودند با من نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وارد شوید و نزدیکشان بنشینید که من به این عمیر بن وهب اعتماد ندارم. سپس حضرت عمر او را نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم همراهی کردند. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دیدند که حضرت عمر به این شکل می آیند و کمربند شمشیر عمیر را که دور گردنش بود محکم گرفتند، فرمودند عمر او را رها کن. سپس گفتند عمیر نزدیک بیا. پس عمیر به ایشان نزدیک شد و به رسم روزگار جاهلیت سلام کرد و گفت این عمو و سواها. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند عمیر اسلام به ما درودی بهتر از شما داده است که سلام بهشتیان است. بگو چرا آمده اید؟ عمیر پاسخ داد آمده‌ام تا درباره یک زندانی یعنی پسرش که در اسارت شما صحبت کنم. درخواست من این است که در این زمینه با مهربانی رفتار کنید. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با نگاه به شمشیر غلاف خود پرسیدند بچه نیازی به این شمشیر است؟ عمیر پاسخ داد خداوند این شمشیر را نابود کند. آیا ما را در وضعیت شایسته‌ای رها کردید؟ آیا این شمشیر قبلا برای ما مفید بود؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند راستش را بگو که چرا آمدید؟ و آنچه را که می گفت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم باور نمی کردند. عمیر پاسخ داد با صداقت من برای هیچ هدفی جز گفتگو درباره این زندانی نیامدم. پس از آن است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند نه، در واقع روزی در کنار حتیم با صفوان بن امیه نشسته بودید و درباره قریشانی که در نبرد بدر کشته شده بودند و در گودالی انداخته شدند صحبت می کردید. در آن هنگام به صفوان گفتی که اگر بدیهی و دغدغه همسر تو و فرزندانت نبود می رفتی تا محمد را بکشی. صفوان پذیرفت که بدیهی تو را می پردازد و مسئولیت همسر و فرزندانت را به عهده می گیرد به شرط آن که مرا بکشی. عمیر فوراً پاسخ داد حتما خداوند متعال به رسولش صلی الله علیه و آله و سلم خبر داده است که همه اینها اتفاق افتاده است. در این روایت آمده است که همان لحظه گفت شهادت می دهم که شما رسول خدا هستید. ای رسول خدا، ما آنچه را که از آسمان دریافت می کردید و وحی بر شما نازل می شد تقدیم می کردیم. در این مورد در آن زمان غیر از من و صفوان کسی در حتیم حاضر نبود و کسی از گفتگوی ما اطلاعی نداشت. پس به خدا سوگند جز خدا کسی نمیتواند شما را از این امر آگاه کند. حمد و ستایش مخصوص خداوندی است
که ما را به سوی اسلام هدایت کرد و مرا در این راه توفیق داد. عمیر سپس کلمه شهادت خواند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به اصحاب فرمودند به برادر خود دین و قرآن بیاموزید و اسیر آزاد کنید. اصحاب یک باره به این دستورات عمل کردند. حضرت عمر به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم گفت ای رسول خدا، من تمام وقت خود را صرف خاموش کردن نور خدا کردم و کسانی را که دین او را پذیرفته بودند سخت آزار و اذیت کردم. اکنون می‌خواهم به من اجازه بدهید که به مکه بروم تا مردم آنجا را به سوی خدا دعوت کنم و به اسلام دعوت کنم. شاید خداوند متعال هدایتشان کند. در غیر این صورت آنها را به خاطر پرستش بت‌ها اذیت می‌کنم، همون گونه که شما و اصحابتان را به خاطر پذیرش اسلام اذیت می‌کردم و ضرر می‌رساندم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به او اجازه دادند تا مکه برود، ولی اجازه ندادند که برود تا به آنها آسیب برساند، بلکه بیش اجازه دادند تا آنها را موعظه کند، تبلیغ کند. از این رو به مکه بازگشت و پسرش وهب بن عمیر نیز اسلام را پذیرفت. پس از خروج عمیر از مکه، صفوان به مردم گفت شما را به حادثه‌ای بشارت می‌دهم که زودی رو خواهد داد و فاجعه و مصیبت‌های نبرد بعد را فراموش خواهید کرد. و صفوان از قافله‌های ورودی درباره عمیر می‌پرسید. سرانجام کاروانی به مکه رسید و به صفوان خبر داد که عمیر اسلام را پذیرفته است. صفوان قسم خورد که دیگر با او صحبت نمی‌کند و با او خیری نمی‌کند. پس از آن که عمیر به مکه رسید، در آن زمان مسلمان شده بود، مستقیما به خانه صفوان نرفت، بلکه مستقیما به خانه خود رفت و به خانواده خود اعلام کند که اسلام را پذیرفته و آنها را به اسلام دعوت کند. وقتی این خبر به صفوان رسید گفت از قبل می دانستم که چرا به جای من به خانه خودش رفت. کافر شده و گمراه شده است. از این به بعد هرگز با او صحبت نخواهم کرد و خانواده‌اش هرگز از من سودی نخواهند برد. مشرکان بت پرستی خود را دین و پرستش خدای یگانه را گمراهی می دانستند. این روزها هم همین طور است. سپس عمیر نزد صفوان بن امیه رفت و به او گفت تو از سران ما هستی. شما خوب می دانید که ما سنگها را می پرستیدیم و برای آنها قربانی می کردیم. آیا این واقعا یک دین بود؟ شهادت می دهم که جز خدا کسی شایسته پرستش نیست و محمد صلی الله علیه و آله و سلم رسول خداند. اما صفوان به سخنان عمیر پاسخ نداد و به او توجهی نکرد. حضرت میرزا بشیر احمد در سیره خاتم النبیین این واقعه را چنین ذکر فرمودند، نوشتند کفار مکه تا کنون از روی زور و استکبار ظاهری جنگ می کردند. پس از شکست مسلمانان در میدانی آشکار اکنون به سوی توطئه‌های پنهانی گرایش پیدا کردند. از این رو اتفاق زیر که تنها چند روز پس از بدر رخ داد گواه قطعی این تهدید است. همینطور نوشته شده است که چند روز پس از بدر عمیر بن وهب و صفوان بن امیه بن خلف که در میان قریش نفوذ داشتند در صحن کعبه نشسته بودند و برای قربانیان بدر سوگواری می‌کردند. در مورد سایر امور که قبلا ذکر شد صحبت می‌کردند. آنها می‌گفتند که زندگی دیگر ارزش زیستن ندارد و عمیر حتی گفت من حاضرم جانم را به خطر بیندازم، اما فکر فرزندان و بدیهایم مرا منع می‌کند. منم بهانه‌ای دارم که به آنجا بروم چون پسرم آنجا زندانی است. اگر به آنجا بروم محمد را می‌کشم. اما پس از این صفوان پذیرفت که بدیهش را بپردازد و از فرزندانش مراقبت کند، همانطور که قبلا ذکر شد. در پی این مطلب حضرت میرزا بشیر احمد می نویسند عمیر شمشیری را در زهر عمیقته و از مکه به راه افتاد و وقتی مدینه رسید حضرت عمر که در این گونه مسائل بسیار باهوش بودند محتاط شدند. بلافاصله نزد پیامبر اکرم
صلی الله علیه وسلم رفتن و به ایشان خبر دادند که عمیر آمده است و از این بابت بیمناک است. پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم به او دستور دادند که عمیر را بیار. حضرت عمر رضی الله عنه رفتند تا عمیر را بیاورند، اما قبل از رفتن به اصحاب گفتند که من میخواهم عمیر را برای ملاقات پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم بیاورم، اما در نیت او شک دارم و شماها باید بروید و کنار پیامبر اکرم صلی الله علیه و وسلم بنشینید و هوشیار باشید. پس از آن حضرت عمر رضی الله عنه عمیر را آوردند و به حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و وسلم رسیدند. پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم با مهربانی از عمیر خواستند که در کنارش بنشینید و پرسیدند چطور آمدید عمیر پاسخ داد پسرم به دست شما اسیر شده است و برای آزادی آمده ام. پیامبر اکرم صلی الله علیه و وسلم گفتند پس چرا این شمشیر را بر شانه خود آویزون کردید؟ او پاسخ داد از شمشیر چه می‌خواهید؟ آیا شمشیرها در بدر به ما کمک کردند؟ سعی کرد به روش زیرکانه پاسخ داد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اصرار کردند راستش را بگو که چرا آمده اید؟ وی گفت همانطور که اشاره کردم آمدم تا پسرم را آزاد کنم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند خوب، یعنی تو در صحن کعبه با صفوان توطئه نکردید؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به این نقشه اشاره کردم. عمیر سرگردان شد اما توانست خود را پس بگیرد و گفت من چنین توطئه نکردم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند آیا تو برای کشتن من توطئه نکردی؟ اما به یاد داشته باشی که خداوند به شما امکان دسترسی به من را نخواهد داد. عمیر با به تعامل فرو رفت و گفت شما راست میگویید، ما در واقع همانطور که شما اشاره کردید توطئه کردیم، اما گویا خداوند به شماست که شما را از نیت ما آگاه کرده است. زیرا وقتی من و صفوان در این مورد صحبت می کردیم شخص سومی در میان ما حضور نداشت. شاید خداوند این نقشه ما را به وجود آورد تا من ایمان بیاورم. من با قلبی صمیمانه به شما ایمان می آورم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از پذیرش عمیر خودسند شدند و به اصحاب گفتند حالا او و برادر شماست. او را به تعلیم اسلام تعلیم دهید و اسیر او را آزاد کنید. بنابراین عمیر بن وهب مسلمان شد و دیری نپایید که در ایمان و اخلاص خود به طور مشخص پیشرفت کرد. سرانجام چنان اسیر نور حق شد که از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خواست به او اجازه دهند که به مکه برود تا مردم آنجا را موعظه کند و تبلیغ کند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به او اجازه دادند و پس از رسیدن به مکه با موعظه های پرشور خود بسیاری از مردم را مخفیانه مسلمان کرد. صفوان هر روز مشتاقانه منتظر شنیدن خبر قتل پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بود و به قریش می گفت که برای خبر خوش آماده شوند، اما وقتی این منظره را دید عقلش را از دست داد. بعد از نبرد بدر عده‌ای مسلمان شدند ولی در واقع منافق بودند. از جمله عبدالله بن ابی بن سلول بود. علامه ابن کثیر در تفسیر آیات 9 و 10 سوره بقره می نویسد بعد از واقعه بدر هنگامی که خداوند متعال کلمه خود را برتری بخشید و اسلام و مسلمانان را گرامی داشت، عبدالله بن ابی بن سلول رهبر بنی خزرج بود و در عصر جاهلیت رهبر هر دو قبیله اوس و خزرج بود. آرزو داشت بر مردم حکومت کند، یعنی می‌خواستند عبدالله بن ابی را پیشوا سازند. در روایتی آمده است که قومش حتی تاج را هم ساخته بودند و در حال تاج گذاری بر او بودند که معرفت نازل شد، یعنی پیام اسلام رسید. و مردم اسلام پذیرفتند و وی را فراموش کردند. به همین دلیل از صمیم قلب از اسلام و پیروان آن کینه داشت. هنگامی که نبرد بدر رخ داد با خود فکر کرد که
این پیام در حال ریشه یابی و قوی تر شدن است. او ابتدا گمان می کرد که آنها مسلمانان کم هستند، اما وقتی مسلمانان در نبرد بدر پیروز شدند نگران شد، لذا به ظاهر اسلام را پذیرفت. به دنبال او گروهی از یارانش نیز اسلام را پذیرفتند. برخی اهل کتاب بودند. حضرت میرزا بشیر احمد در این باره می نویسند: تاکنون بسیاری از قبایل اوس و خزرج همچنان بر شرک استاده بودند. پیروزی بدر جنبشی را در میان این مردم به دنبال داشت و با مشاهده این پیروزی با شکوه و خارق‌العاده عده زیادی از آنان به حقیقت اسلام یقین پیدا کردند. پس از آن عنصر بتپرستی به سرعت در مدینه کاهش یافت، اما عده‌ای نیز بودند که این پیروزی اسلام آتش کینه و حسادت را در دل آنها برافروخته بود. مخالفت آشکار را عاقلانه دانستند. ظاهر اسلام را پذیرفتند، اما از درون به دنبال ریشه کن کردن آن بودند و به حزب منافقان پیوستند. برجسته‌ترین افراد در میان طبقه اخیر عبدالله بن ابی بن سلول بود که یکی از سران مشهور قبیله خزرج بود. به مناسبت ورود پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به مدینه، او قبلا از این که رهبریش از او گرفته شده بود دچار شوک شده بود. پس از بدر این فرد ابتدا مسلمان شد، اما دلش از کینه توزی و دشمنی با اسلام سیر شد. او پیشوای نفاق شد و مقبیان دست به توطئه‌های متعددی علیه اسلام و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم زد. همینطور از حوادثی که بعداً به وقوع پیوست معلوم می شود که در مواردی این فرد وسیله‌ای برای ایجاد موقعیت‌های بسیار حساس برای اسلام شده بود. این یک تاریخ جداگانه و مفصل دارد. بنو سلیم یا غرغرة الکدر. چند روز پس از بازگشت نبرد بدر، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از این خبر مطلع شدند که اعضای بنی سلیم و بنی غطفان در غرغرة الکدر جمع شده و قصد حمله به مدینه را دارند. غرغرة الکدر نام چشمه‌ای بود که در زمینی بائر قرار داشت. این منطقه در نجد در مسیر مکه و شام قرار داشت و در 96 فرسنگی مدینه قرار داشت. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بعد دریافت این خبر تصمیم گرفتند و به سوی بنی سلیم و بنی غطفان حرکت کردند و نقشه های شوم آنان را به کلی خونسا کنند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم 300 نفری را به دست گرفتند و به سمت غرغرة الکدر حرکت کردند. در مورد زمان عزیمت آنها برای این سفر نظرات متفاوتی وجود دارد. به گفته ابن اسحاق، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در روز هفتم ماه مبارک رمضان یا آغاز ماه شوال دوم هجری عازم این غزوه شدند. در طبقات ابن سعد آمده است که غزوه بنی سلیم در 6 جمادی الاولی رخ داد. به گفته واقدی این غزوه در نیمه ماه محرم سال 3 هجری قمری صورت گرفت، اما روایات واقدی معمولا ضعیف است. این غزوه به رهبری خود پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و پرچم مسلمانان سفید و در دست حضرت علی رضی الله عنه بود. به همین مناسبت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حضرت عبدالله بن ابن مکتوم را به عنوان نایب خود در مدینه منصوب فرمودند. همچنین ذکر شده است که به همین مناسبت حضرت سوا بن عرف غفاری نیز به عنوان نایب ایشان در مدینه منصوب شد. توضیح هر دوی این روایات این است که حضرت سوا برای رسیدگی به امور اداری نایب ایشان بود و همان گونه که در موارد پیشین چنین بود حضرت عبدالله بن مکتوم به امامت نماز منصوب گردیدند. به هر حال چون بنی سلیم و بنی غطفان ناگهان خبر نزدیک شدن لشکر 300 نفری مسلمانان را شنیدند، چون انتظار چنین چیزی را نداشتند به وحشت افتادند و از آنجا گریختند و به قله های کوه پناه بردند. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با لشکریان خود به دره کدر رسیدند، متوجه رد پای شترها و همچنین آب انباری شدند، اما یک نفر از دشمن را نیافتند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم گروهی از اصحاب را به سمت دره مرتفع فرستادند
و خود بدون هیچ مقاومتی به سمت وسط وادی حرکت کردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به عده چوپانان قبایل برخورد کردند و در میان آنان غلامی به نام یسار بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از او درباره اهل سلیم و غطفان سوال کردند. او پاسخ داد او از آنها اطلاعی ندارد و فقط برای شترها آب تهیه می کند. به برخی از آنها در روز پنجم و برخی در روز چهارم آب داده می شود. روز هفتم مردم محلی به منطقه مرتفع کوهستانی که چشمه های آب در آن قرار دارد صعود کردند. اما ما با گله شتران مانده ایم و با همراه آنها نیستیم. چون این مردم به قصد نبرد آمده بودند و این شترها جز رزق و روزی آنها بود. شتر و چوپان را به اسارت گرفتند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم 3 شب در آنجا ماندند و بنا به روایتی 10 روز در آنجا ماندند. اما هرچه قدر که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در آنجا ماندند هیچ کس جرأت مقابله با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را نداشت. ولیزا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بدون اینکه درگیر نبردی شوند پیروز بازگشتند. در روایتی آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم 500 شتر از غنایم نبردی به دست آوردند. از آنجایی که این افراد به قصد نبرد آمده بودند و آذوقه و اموالی در آنجا گذاشته بودند، بنابر عرف آن زمان تصرف در اموال آنها حلال بود و غنایم نبردی محسوب می شدند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم 1/5 آن را جدا کردند و 400 شتر باقی مانده را بین مسلمانان تقسیم کردند. به هر سرباز 2 شتر داده شد و این لشکر متشکل از 200 سرباز بود. یسار که چوپان بود به حساب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمده بود. ایشان وی را آزاد کردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در این غزوه 15 روز در خارج از مدینه ماندند. جزئیات این واقعه را حضرت میرزا بشیر احمد در سیره خاتم النبیین نوشته‌اند. قریش مکه پس از هجرت قبایل مختلف عربستان را گشتند و بسیاری از آنها را به دشمنان مرگبار مسلمانان تبدیل کردند. در میان این قبایل از نظر قوت و تعداد 2 طایفه ساکن در منطقه مرکزی عربستان معروف به نجد قابل توجه تر بودند. نام آنها بنی سلیم و بنی غطفان بود. قریش مکه مخصوصا این 2 قبیله را به خود گره زده و آنها را علیه مسلمانان تحریک می کردند. درباره این سر ویلیام میور می نویسند: قریش مکه اکنون چشمان خود را به این سرزمین یعنی نجد معطوف کردند و با قبایل ساکن در آن پیوند نزدیکتری برقرار کردند. از این پس رفتار بنی سلیم و غطفان به ویژه فعالانه علیه مسلمانان شروع به تلاش کردند. الان در نتیجه تحریک قریش و نمونه ابو سفیان برای حمله غارتگرانه‌ای به مدینه آماده شدند. او یک مستشرک است، اما با وجود این قبول کرد که همه با هم متحد شدند و می‌خواستند به مدینه حمله کنند. بنابراین هرچند به آنها همین رفتار می‌شد و هر مال غنیمت نبردی به دست می‌آمد حلال بود. به هر حال حضرت میرزا بشیر احمد در ادامه می‌نویسند: بنابراین هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از بدر برگشتند، چند روزی نگذشته بود از بدو ورودشان به مدینه خبر رسید که لشکر بزرگی متشکل از قبایل سلیم و غطفان به قصد حمله به مدینه در غرقة الکدر جمع شده‌اند. رسیدن این اطلاعات به این نزدیکی پس از نبرد بدر نشان می‌دهد که وقتی لشکر قریش به قصد حمله به مسلمانان از مکه به راه افتاد، در همان زمان سران قریش پیامی را به قبایل مخابره کرده باشند که سلیمان و غطفان از جبهه مخالفان به مدینه حمله کنند. همچنین ممکن است زمانی که ابو سفیان با کاروان خود به وسیله یک فرستاده و غیره فرار کرد و از این قبایل خارج شد، به مقابله با مسلمانان ترغیب کرده باشد و در هر صورت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تازه پس از نبرد بدر به مدینه رسیده بودند که خبر هولناکی مبنی بر حمله قبایل سلیم و غطفان به مسلمانان رسید. با دریافت این خبر به عنوان یک اقدام پیشگیرانه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فوراً لشکری از اصحاب را جمع کرده و به سوی نجد حرکت کردند. اما پس از انجام یک سفر طاقت فرسا چند روزه
هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به قرقره یعنی دشت متروک در مکانی معروف به نام الکده رسیدند، متوجه شدند که به محض دریافت خبر آمدن مسلمانان، مردم بنی سلیم و غطفان به کوههای مجاور پناه بردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم گروهی از مسلمانان را به جستجوی آنها اعزام فرمودند و خود به مرکز دره رفتند، اما اثری از آنها یافت نشد، هرچند توانستند گله بزرگی از شترها را در دره مجاور بیابند که متعلق به آنها بود و طبق قوانین نبردی اصحاب آن را تحت تصرف خود درآوردند. پس از آن پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به مدینه بازگشتند. چوپان این شترها غلامی به نام یسار بود که همراه با شترها به اسارت در آمده بود. این شخص بسیار تحت تاثیرات مصاحبت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم قرار داشت که پس از مدت کوتاهی مسلمان شد. اگرچه طبق اور پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم او را به عنوان یک عمل خیرخانه آزاد کردند، او همچنان تا آخرین نفسش در خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ماند. در مورد اولین عید فطر مسلمانان که در سال دوم شوال هجری قمری واقع شد، نقل شده است که در سال دوم پس از هجرت در پایان ماه مبارک رمضان، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اولین جشن عید فطر را گرفتند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پرسیدند: 2 روزی که در زمان جاهلیت جشن می گرفتید چه واقعیت و اهمیتی دارد؟ مردمی که در آنجا زندگی می کردند پاسخ دادند: ما جشنها را همانطور که امروزه رایج است جشن می گیریم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: خداوند 2 روز بهتر از آن اعیاد را برای شما مقدر کرده است. اصحاب با اشتیاق پرسیدند: ای رسول خدا صلی الله علیه و سلم، آن روزها چه روزهایی اند؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در پاسخ فرمودند: عید فطر و عید قربان. در این ایام هیچ کس نباید روزه بگیرد، بلکه باید بخورد و بیاشامد و شادی کند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در هر 2 روز برای اقامه نماز عید سعید فطر به سمت شرق مدینه می رفتند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در روز عید از یک مسیر به سمت نماز می رفتند و از مسیر دیگری به خانه برمیگشتند. اینطور جماعت کثیری تشکیل می شد و هیبت در دل غیر مسلمانان ایجاد می شد. روزی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نماز عید فطر را در مسجد نبوی اقامه کردند، زیرا در آن روز باران شدیدی باریده بود. حضرت میرزا بشیر احمد در مورد این عید فطر می نویسند: در پایان ماه رمضان پس از فرضیت روزه ها در ماه رمضان، پیامبر گرامی صلی الله علیه و آله و سلم از دستور الهی فرمان صدقه فطر را اعلام فرمودند که هر مسلمانی که توانایی داشت مکلف بود که 1 صاع از خرما، انگور، جو یا گندم و غیره را به عنوان صدقه از طرف خودش، خانواده و بین در میان محرومان، نیازمندان و بیوه ها پیش از عید ارائه دهد تا این کار به عنوان کفاره برای هر گونه کوتاهی هایی که ممکن است در دوران روزه‌داری رخ داده باشد کفاره باشد و در روز عید کمکی برای محرومان باشد. بنابراین طبق دستور پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پیش از هر عید در پایان ماه رمضان صدقه فطر به طور رسمی از هر مرد و زن، مسلمان جوان و پیر گردآوری میشد و بین یتیمان، محرومان و نیازمندان تقسیم میشد. در همین سال بود که عید سعید فطر نیز آغاز شد، یعنی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دستور دادند که پس از اتمام ماه رمضان مسلمانان در اول شوال عید بگیرند. این عید به این دلیل برگزار میشد که خداوند متعال به آنها توانایی توفیق عبادت در ماه رمضان را عطا کرده بود. اما بسیار جالب است که حتی برای ابراز این شادی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عبادتی را تجویز کردند، چون دستور دادند که در روز عید همه مسلمانان در مکانی باز جمع شوند و 2 رکعت نماز بخوانند. پس از این نماز مسلمانان باید شادی ظاهری خود را نیز ابراز کنند، زیرا وقتی روح به شادی میرسد برای بدن نیز حق است که از آن بهره مند شود.
در واقع خداوند متعال در پایان همه عبادت مهمی که به صورت جمعی انجام می شوند عید قرار داده است. نماز، عید نمازها، نماز جمعه است که پس از اقامه نماز به مدتی هفته فرا می رسد. از این جشن به عنوان برترین اعیاد عید یاد شده است. سپس عید روزه، عید فطر است که در پایان ماه مبارک رمضان فرا می رسد. عید حج، عید قربان است که در روز دوم حج برگزار می شود. همه این اعیاد به خودی خود نوعی عبادتند. از این رو اعیاد در اسلام و شکوه و عظمتی برخوردارند و اینطور نور اساسی بر واقعیت اسلام میتابد. فرصتی به دست می آید که انسان بیندیشد که چگونه اسلام میخواهد هر عمل مسلمانان را به یاد خدا متصل کند. بنابراین این اهمیت عیدهاست که در آن نه تنها باید جشن گرفت بلکه باید خدای متعال را یاد کرده و به عبادت پرداخت. می‌فرمایند این گونه من از طریق منحرف می‌شوم، در غیر این صورت حتما به طور وضوح بیان می‌کردم که چگونه اسلام یاد خدا را بخشی ذاتی هر حرکت، آرامش، گفتار و عمل یک مسلمانان قرار داده است. این امر تا آنجا صادق است که حتی کارهای بی اهمیت در زندگی روزمره ما به یاد خدا گره خورده است. خواه ایستادن یا نشستن، خوابیدن یا بیداری، خوردن یا آشامیدن، شستن و غسل کردن، تعویض لباس، پوشیدن کفش، خروج یا ورود به خانه، شروع یا بازگشت از سفر، خرید و فروش چیزی، بالا پایین رفتن از یک شیب، ورود یا خروج از مسجد، ملاقات با دوست، روی با دشمنان، دیدن چیز جدید، ماه یا رفتن پیش همسرت. خلاصه هر کاری از ابتدا تا انتها تا در هنگام عطسه یا خمیازه به نوعی با ذکر خدا مرتبط شده است. بنابراین این تعلیم واقعی اسلام است که در همه حال و در همه امور خدای متعال را در نظر داشته باشیم که هر مسلمان واقعی باید آن را رعایت کند. تعجبی ندارد که در چنین حالتی کافران عرب در مورد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم که این تعلیم را آورده‌اند یا به قول کافران که این تعلیم را به وجوه آورده‌اند اظهار داشتند که او دیوانه‌وار عاشق خداست. در حقیقت انسان دنیوی نمی‌تواند چنین احساساتی را جنون بداند، اما هر کس حقیقت وجود خودش را درک کرده باشد می‌داند که معنای زندگی همین است. زندگی واقعی در یاد خدای متعال است. در مدت زمانی بین نبرد بدر و نبرد احد دو حادثه ذکر شده که احتمالاً وقوع آنها مورد شک و سوال قرار می‌گیرد. حتی اگر به صورت سطحی به این حوادث نگاه کنیم، روشن و آشکار است که این حوادث ساختگی هستند. اولین حادثه قتل اسما بنت مروان است. گفته می شود که او کشته شد و در زمینه این واقعه از قبل از حضرت عمیر بن عدی ختمی که از صحابی نابینا بود نیز جا شده است. حضرت عمیر اولین مسلمان از قبیله بنی ختمی بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در سال دوم پس از هجرت که 5 شب از ماه رمضان باقی مانده بود، عمیر بن عدی ختمی را نیست اسما بنت مروان زن یهودی که با مرصاد بن زید بن حسان انصاری ازدواج کرده بود فرستادند. گفته می شود که دستور کشتن اسما بنت مروان به این دلیل صادر شده بود که او به اسلام بدگویی می کرد، اهانت می کرد. این ادعاست به دلیل استفاده از الفاظ رقیق علیه اسلام و تحریک مردم علیه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شعر موهین می گفت. در روایتی آمده است که این زن لباسای کثیف را به داخل مسجد النبوی می انداخت. برای تایید از این داستان نیز در روایات آمده است که این طریق پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و مسلمانان را اذیت می‌کرد. حضرت عمیر به دستور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در تاریکی شب بنابر این واقعه وارد خانه او شدند. بچه‌هایش دورش می‌خوابیدند و او به یکی از بچه‌هاش شیر می‌داد. عمیر بررسی کرد تا ببیند کجاست و بچه را از او گرفت. شمشیر خود را به سینه او کشید و بعد تمام قدرت به درون او فرو کرد و پشتش را سوراخ کرد. پس از آن عمیر بن عدی به مدینه بازگشت و با حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله نماز صبح را خواند. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله نمازش را تمام کردند و برخاستند، چشمانشان عمیر را پیدا کرد.
پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از او پرسیدند که آیا دختر مروان را کشته ای؟ او پاسخ مثبت داد و پرسید آیا به گناه قتل او متهم می شوم؟ این چیزی است که او در آن زمان پرسید. از یک طرف نقل شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم او را فرستاده بودند و از طرف دیگر می پرسید که آیا در قتلش بازگشت می شود؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در پاسخ یک ضرب المثل غیر معمول عربی فرمودند که ترجمهش این است حتی دو بز هم بر سر این موضوع دعوا نمی کنند. یعنی قتل اون زن اونقدر امر ناچیز بود که مخالفی هم به آن اعتراض نمی کند. نقل شده است که این ضرب المثل را کسی جز پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نگفته است، تنها در همین روایت یافت می شود. با این حال پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در پی این واقعه عمیر را بصیر به معنای بینا نامیدند. حضرت عمر بن خطاب می فرماید بنگر این مرد نابینا چگونه شب خود را در راه اطاعت خدا سپری کرده است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند او را کور نخوانید بلکه او را بصیر خطاب کنید. در روایت دیگر از قتل اسما چنین آمده است که هنگامی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تصمیم گرفتند اسما بنت مروان را بکشند. از مردم پرسیدند که کسی هست که ما را از شر این زن خلاص کند؟ عمیر بن عدی گفت من مسئولیت انجام این کار را بر عهده میگیرم. بعد از این در زمانی که خرما می فروخت نزد او رفت. با اشاره به خرمایی پیش رو از او پرسید آیا خرمایی بهتر از این سراغ داری؟ او جواب مثبت داد و سپس به خانه‌اش رفت و خم شد تا خرما را بگیرد. عمیر به راست و چپ نگاه کرد، سپس ضربه‌ای به سر او زد و او را کشت. در این هنگام بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند اگر می‌خواهی مردی را ببینی که خدا و رسولش را یاری کرده است به عمیر بن عدی بنگر. در روایت دیگر آمده است که وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم کشتن اسما بنت مروان را حلال قرار دادن، حضرت عمیر سوگند یاد کرد که اگر خداوند متعال پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را پس از نبرد بدر به سلامت به مدینه بازگرداند اسما را می‌کشد. او پس از بازگشت از نبرد قصد کشتن او را داشت. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پس از پیروزی در بدر به مدینه بازگشتند، حضرت عمیر به خانه اسما رفت و او را کشتند تا به سوگند خود عمل کند. در روایتی دیگر آمده است که وقتی حضرت عمیر پس از کشتن اسما بنت مروان به محله خود بازگشت، پسرش مادرش را با گروهی دیگر دفن می‌کرد. با دیدن عمیر از او پرسیدند که آیا او را کشته است؟ او پاسخ مثبت داد و سپس گفت فکیدونی جمیعا ثم لا تنظرون، یعنی همگی علیه من نقشه بکشید و به من مهلت ندهید. سوگند به کسی که بر زندگی من در دستش است حتی اگر همه با هم پی بپیوندید و سخنان این زن را به زبان بیاورید گردن شما را قطع خواهم کرده، تا این که یا به شهادت برسم یا شما را به جهنم بفرستم. از آن روز به بعد اسلام در میان قبیله بنی قطمی گسترش یافت، زیرا تا آن زمان کسانی که از میان آنها اسلام را پذیرفته بودند ایمان خود را پنهان می‌کردند. علامه سهیلی می‌نویسد که کسی که اسما را کشت شوهرش بوده است. در کتاب الاستیاب اشاره به حضرت عمیر آمده است که او نیز خواهر خود را به خاطر تهمت زدن به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم کشت. با این حال در استیاب نام خواهر عمیر را ذکر نشده است. پس از تمام حادثه است که نقل شده است این واقعه در برخی از کتب تاریخ ذکر شده است، اما در هیچ یک از 6 کتب معتبر حدیثی یا هیچ کتاب معتبر دیگری به آن اشاره نشده است. واقعیت این است که نه تنها برخی از افراد در زمانهای بعد چنین حوادث جعلی و ساختگی را در کتاب‌های خود وارد کردند، بلکه آنها را به عنوان توجیهی برای مجازات اهانت به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم معرفی کردند. این دقیقاً همان کاری است که روحانیون امروز انجام می‌دهند. این نکته را می‌گیرند و آن را به عنوان دلیلی برای کشتن هر کسی که به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مابرویی می‌کند استدلال می‌کنند، در حالی که در شرع چنین مجازاتی برای هتک حرمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وجود ندارد. آیا چنین حوادثی دارای حقیقتی است؟ مثلا با بررسی نقادانه این واقع معلوم می شود که اولا این روایت به اعتبار صحت ضعیف است و علامه البانی آن را روایتی ساختگی قرار داده است. علامه نصیرالدین البانی در کتاب سلسله الاحادیث ضعیفه و الموضوعه می نویسد که یکی از راویان آن
محمد بن عمر واقدی است که دروغگو و باطل است و ابن معین او را به عنوان یکی از محدثان ضعیف معرفی کرده است. هنگام تحلیل عقلی و وقایع این روایات سوالات زیادی مطرح می شوند. مثلا چگونه صحابی با وجود نابینایی خود به خانه این زن رسید؟ آنها ممکن است ادعا کنند که او قبلا از مسیر بازدید کرده یا مکرراً به آنجا رفته است و بنابر این توانسته مسیر را در طول مسیرش تخمین بزند، اما چطور شد که او شب به تنهایی رفت؟ مستقیما به در خانه رسید، داخل شد و زن را پیدا کرد. او از کجا می دانست که فرزندانش دور او خوابیده اند؟ اگر کسی بگوید که برای هر یک از آنها احساس دستی دارد، اما چگونه ممکن است که با احساس اعترافش هیچ کس بیدار نشود؟ او چگونه متوجه شد که او به فرزندانش غذا می دهد؟ پس چطور شد که وقتی متوجه شد مورد حمله قرار گرفته است، سعی نکرد خود را از دست مرد کور نجات دهد یا دعوا کند؟ در روایات آمده است ضارب کودکی را که در حال غذا خوردن بود به زور بیرون آورده است. با وجود نابینایی او، یعنی که بینا بود، چرا فریاد نمیزد و مقاومت نمیکرد؟ شوهرش هم آنجا خوابیده بود، از چیزی خبر نداشت؟ مهمتر از همه، صحابی نابینا چگونه تشخیص داد که چه کسی آنجاست بدون اینکه فریاد بزند؟ معمولا افراد کم بینا دیگران را با صدایشان میشناسد، در این مورد تشخیص میدهند، اما واقعا اسما بنت مروان بوده است؟ در روایت دیگری نیز آمده است، حتی روایات مختلفی از این حکایت وجود دارند که وقتی زن برای گرفتن خرما به داخل خانه رفت، صحابه به اطراف نگاه کردند، کسی را ندیدند. این جای تأمل است، زیرا صحابه نابینا بود. چگونه می توانست به اطراف نگاه کند و چگونه می توانست بگوید که به اطراف نگاه کرده و کسی را ندیده است؟ آیا خرماهایی را که آنجا بود دید تا بتواند بگوید خرما نرسیده است؟ کسی می تواند بگوید که آنها را به دستان خود احساس کرده است و می توان آن را پذیرفت؟ اما این موضوع همچنان باعث می شود که او به اطراف نگاه کند. در روایتی آمده است که وقتی صحابی بعد از کشتن آن زن نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بازگشت و پسران آن زن را در حال دفن یافت، این نیز چیزی است که باید در نظر گرفت. چگونه ممکن است که او را به قتل رسانده باشد و در این مدت کوتاه پسرانش برای دفن او بیایند و در این مدت کوتاه همه امور رسیدگی شود؟ گذشته از این تحقیقاتی نیز از افراد ما انجام شده است که عرض می کنم تناقضات دیگری نیز وجود دارند که واهی و ساختگی این واقعه را ثابت می کنند. در اکثر روایات نام آن زن اسما بنت مروان ذکر شده است، در حالی که به گفته مؤلف کتاب الاستیاب اسما نبود بلکه خواهر عمیر بن عدی بود. ثانیاً در بیشتر موارد نام مهاجم به نام عمیر بن عدی ثابت شده است، اما موارد دیگری نیز به نام عمرو بن عدی ثبت شده است، در حالی که به گفته ابن دریج نام مهاجم غمشیر بوده است. بر اساس برخی روایات دیگر هیچ یک از اینها نام ضارب نبوده است، بلکه شخصی از قبیله خود زن او را هنگام فروش خرما کشته است. به گفته ابن سعد قتل در نیمه های شب واقع شده است، در حالی که در روایت زرقانی در روز یا شام ثبت شده است، زیرا طبق روایات هدف در آن زمان خرما فروشی بوده است. در مورد نحوه ارتکاب جرم نیز اختلافاتی وجود دارد، چه خفه شده باشد، چه خنجر به شکمش زده شود، چه شب هنگام در خواب کشته شود و چه به بهانه خرید خرما از صوب خانه‌اش تعقیب شده و سپس خفه شده است. سپس به گفته سیره ابن هشام با کشته شدن ابوافک منافق شد. این نشان می‌دهد که او قبلا مسلمان بوده و با شنیدن خبر کشته شدن ابوافک منافق شده است. اگر قبل از این مسلمان بود، چگونه می توانست در مورد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شعر کفرآمیز سروده و به مسجد بی احترامی کند؟ به روایات واقعی عمیر گفت خدایا من در راه تو نظر کردم اگر با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به مدینه برگردم حتما او را خواهم کشت. اما به گفته داره معارف سیرت محمد صلی الله علیه و سلم نابینا بود و به همین دلیل نتوانست در نبرد بدر شرکت کند. با اشاره به این واقع است که همین نویسنده به گفته واقعی اشاره کرده است که با وجود نابینایی در جهاد شرکت می کرده است. خودشان روایات دروغ را با هم مخلوط می کنند.
اگر این واقعه ساختگی جاری نیست چرا در کتب تاریخ مانند تاریخ طبری، تاریخ ابن کثیر و غیره ذکر نشده است؟ فقط در کتاب معینی از جمله طبقات الکبری ابن سعد و غیره به اختصار به آن اشاره شده است. عده‌ای به اختصار به این واقعه اشاره کردند ولی واقعی به تفصیل آن را ذکر کرده است. این واقعه در کتب حدیث ذکر نشده است، در حالی که مؤلفان کتب حدیث تمام روایتی را که به پیامبر اکرم صلی الله علیه و نسبت داده شده است آورده‌اند. و چرا این حادثه ذکر نشده است؟ سپس طبق این روایت اگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و خود صحابی را فرستادند تا این زن را بکشد، و چرا صحابه از پیامبر اکرم صلی الله علیه و پرسیدند که آیا به خاطر کشتن او مجازات می شود؟ همانطور که من قبلا بیان کردم، اگر این واقع اتفاق می افتد مسلما قوم یهود ادعا می کردند که مسلمانان با کشتن اسما بنت مروان پیمان خود را زیر پا گذاشتند و در صدد برهم زدن آرامش مدینه بودند. با این حال مورخانی مانند نویسندگان عروض العنف و تاریخ طبری اتفاق نظر دارند که اولین درگیری بین مسلمانان و قوم یهود غزوه بنی قینقاع بود. از این رو چنین واکنشی از سوی قوم یهود وجود نداشت. همینطور این عوامل ثابت می‌کند که این حادثه بسیار مشکوک است، در واقع کاملا نادرست است. روحانیون افراطی به این حوادث اهمیت داده‌اند و از این طریق آموزه‌های زیبایی اسلام را بدنام کرده‌اند. امروز آنها برای انجام فعالیت‌های افراطی خود علیه احمدی‌ها داستان‌های مشابهی را اختراع می‌کنند و این روحانیون دیگران را نیز تحریک می‌کنند. حادثه دوم، اتفاق دوم هم شبیه همین اتفاق است. ان شاءالله در آینده به آن اشاره خواهم کرد. این نیز به وضوح ثابت شده است که این اتفاق، این حادثه نادرست است. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.